سلام عمه. علیک سلام. خوب شد اومدی دختر. کارای فریو ببین. امروز خانواده شوهرش قراره بیان و اون زنگ زده که دیر میام. آها، فکر کنم اون کلاس فوق‌العاده داشت، برای همین شاید یکم دیر برسه. به من بگین چه کاری انجام بدم؟ دیگه مجبوره امروز کار کنی عزیزم. مهمونا چه ساعتی میان؟ گفتن عصر میایم، اونم فقط برای چایی. ولی من گفتم نه، دیرتر بیان که شامم بمونن. پس وقت زیاد داریم، نگران نباشین، همه چی تا اون موقع حاضر میشه. من چقدر احمقم. با اینکه تو خسته‌ای به کار گرفتمه. گرسنت نیست؟ یکم. الان برات غذا میارم. هی عشیر، کی اومدی؟ همین الان. خیره، ببینم حالت خوبه؟ آره، گفتم مهمون دارین، شاید تو خونه به کمکم نیاز باشه. نمیدونم. تو کمک میکنی؟ آره، اگه چیزی نیازه بگیم بیارم. بابات قبل رفتن همه چی آورده. باقی موندشم گفت که برگشتنی از سر راه میاره. خیلی خوب، پس لطفاً برام چای بیارین. باشه، تو برو برات میارم. میخواست کمک کنه، یه کارم برامون اضافه کرد. رباب؟ بله عمه. بی عزیزم، تو چایی درست کن و من اینو تمومش میکنم. باشه، درست میکنم. اول غذا تو بخور، بعد درست کن. نه، اول چای درست میکنم، بعد غذا میخورم. عزیزم بعداً درست کن، منتظر میمونه. اینجوری نمیتونم غذا بخورم. چایو درست میکنم، بعد غذا میخورم. باشه؟ ببینم خانواده شوهرت کی میان؟ ساعت 7. فکر کردم فریه. ببخشید. هنوز از دانشگاه نیومده. تو درست کردی؟ بد شده؟ خوبه. خب دیگه میتونی بری. इसकी टीस उठे है दिल में, दिल का दर्द न जाए। जिसको दर्द